خدا رو شکر اومدی. چی شده؟ جمال که حالش خوبه. اون که خوبه ولی حس میکنم خودم دارم خل میشم. مگه چی شده؟ بیا خودت ببین. معلوم نیست حاضر شده بود کجا بره. به چه سختی خوابوندمش، بیچاره شدم. اون اسم جایی رو گفت؟ نه، فقط هی بلند میشد و میگفت باید برم. خدا کنه همه چی زود یادش بیاد. ببخشید گلم، میدونم حرف رفتنش که میشه تو خیلی غصت میگیره، ولی همیشه که اینجا نمیمونه. بالاخره یه روزی باید بره. دعا کن که هیچ وقت نره. حس میکنم از وقتی که دیدمش همه کمبودای زندگیم تموم شدن. قصه عشق اولم دیگه قصه نیست. خدا هم چه بازیایی داره ها. یکی خیانت کرد و فرار کرد، بعد یکی دیگر رو عین اون برداشت آورد جلوی تو. فائزه، وقتی جمالو میبینمش خیلی آروم میشم. چشام که همش داشتن توی جمعیت این ور و اون ور دنبالش میگشتن، دیگه هیچ جا رو نمیبینن. ولی به چشمات باید بفهمونی که این منظره موقتیه، هر لحظه ممکنه تغییر کنه. تو که از دل من خبر داری این حرفا رو نزن. شاید اگه خوب بگی خوب اتفاق بیفته برام. اگه برای خودت خوب میخوای، اون داروهایی رو که داری بهش میدی تا حالش خوب شه رو دیگه نده. بذار همینطوری بمونه.